وقت بخیر دوستان، امید خوب آرام باشین. دوستان دیشب امروز در مورد از که چی نمیتونیم که باید تیپی ماشما جور کنیم، عیار بسازیم، ساختارش نمیتونیم در ویدیو واسون بحث کنیم چی نمیتونیم ماشما که باید بسازیم. که باید ماشما بسازیم که باید تیپی هست، که باید تیپی قبلا ما از بازار میخریم، فقط آن میخریم که قسمت آغازی که باید انجام که باید ترتیب کنیم. باید داشته باشین پیش از اون باید شما فهمید که ضرورت چی است یا کدام مواد به خاطر ساختن که باید ضروری است. برای تیپی بیاین بعد تو اول چیزی که ما دیگه داریم اگر تنها این وسیله که می‌بینید با اون کرمپینگ تولز یاد بشه این را داشته باشیم نیاز برای چیز نداریم و اگر می‌خوایم جدا جدا هزار چیز داشته باشیم بالا مشکل است. این کرمپینگ تولز شامل قسمت چی هست اینجا ما می‌رم کریمپر میگیم که کنکتور برس میشه این با جلبن و از 45 و این قسمت ما می‌دونیم که برای از 28 داخل رفتگی داره جایی که بالا پوست کنیم و اینجا که بالا قط میشه این میتونه کل کار را انجام بده. میبینید ما با کرمپینگ تولز یاد میگیریم و جدا اگر شما خواسته باشید میتونم روی وسیله که بالا قطع کنیم، میتونم روی وسیله که بالا قطع شه، مشکل نیست. به هر حالش همچنین میتونید توسط بین ساحه که بالا پرس کنید قسمت خود کیبل است به این شکل کیبل پرس شه و داخل اون منظم تر و این خود این بنام آج 45 یا کنکتور یاد میشه. کنکتورهای 45 آج 45 گفته میشه. آج لبنش خردتر از این است، کوچکتر از این است و این اولام ریوی بود یاد میشه که در خود کیبل به خاطر منظم سازیش است که این قسمتی که در کنکتورها هست قطع نشه. از خاطر ما استفاده میکنم دیزاین خوب میشه و هم محافظت از این کنکتور میکنم. پس تا این شما فهمیدین که من برام کیبل جور کنم چند موضوع است که باید تا شما فهمید کیبل‌ها دارای انواع اقسام زیاد هستند که خود کیبل تیپی در 3 دسته تقسیم میشه که اولین کیبل برام با چی میگیم؟ اولین کیبل به نام کراس کیبل یاد میشه. کراس کیبل اون کیبلی هست که دو دیوایسی که با هم یکسان باشن برای ما با اون کیبل دیوایس ها استفاده میکنیم. کراس کیبل دیوایس ها یکسان یا مشابه با هم دیگه ارتباط میدن، مثلا کامپیوتر به کامپیوتر، سویچ به سویچ، این دیوایس ها. بعدش استریت کیبل است. استریت کیبل با اون جمله او دیوایس های ارتباط میده و وسایل ارتباط میده که دیوایس های مختلف نوع باشن، مثلا کامپیوتر با سویچ با راوتر با اکسس پوینت. همین دیوایس ها رو ما میتونیم داخل استریت کیبل استفاده کنیم. گذشته از این باز ما شما رولور داریم. رولور به خاطر کانفیگوریشن آیوسازی که والا دیوایس های سیسکو هست که بخوایم دیوایس های سیسکو عیار بسازیم مطابق با دیپی میتونیم رولور بکنیم و دیوایس های سیسکو رو ما کنترل کنیم و آیوسازی میتونیم داشته باشیم دیپی کیبل. خب اگر ما بخوایم فعلا استریت کیبل و کراس کیبل جور کنیم تفاوت در کجا هست؟ فقط دقت کنیم که ما دو نوع کالر کدینگ داریم. چند نوع کالر کدینگ؟ دو نوع. یک استاندارد A، استاندارد B. استاندارد A ما هست کالر کدینگش هست وایت گرین، وایت اورنج بلو، وایت بلو اورنج، وایت براون. این استاندارد A هست. حالا اگه ما سراغ استاندارد B، استاندارد B هست وایت اورنج، وایت گرین بلو، وایت بلو گرین، وایت براون است. دو استاندارد است که مختلف است. ما شما نظر به استانداردها کیبل ها بسازیم. حالا اگه ما میخوایم کیبل های کراس شروع کنم، در کراس کیبل ها که از دوستا یادتون باشه یک طرفش استاندارد A میگیریم، A یعنی وایت گرین، یک طرفش وایت اورنج. این دو طرف استاندارد مختلف این کراس کیبل گفته میشه. اما هر جایی که ما بین بخوایم استریت کیبل جور کنیم واسه یکسانه مختلف ارتباط بدیم با دو صورت یک طرف استاندارد A دیگه طرفش هم استاندارد A. یعنی در استریت کیبل یعنی وسایل ما ارتباط می‌کنیم مختلف است ولی استانداردهایش یکسان است. یا این جور میشه یا نه جور میشه. اما در کراس کیبل وسایل یکسان استانداردها مختلف A B یا مثلا میشه A B فرق می‌کنه. باشه خودتون با این فهمید کنید دوستان کالر کدینگ رو باید حفظ کنیم. A و B بسیار مهم است. پس کار ما می‌خوایم کیبل بسازم، کیبل جور کنم، آیوسازی شود. مثل این قسم ما می‌خوایم نیاز. دقت کنید. تنها فی‌الحال ما کاری که باید میکنم این دیوایس کرمپینگ تولز هم میگیرم که بالا به این شکل اینجا میگذارم و به این شکل یک بار شما این رقم یک حرکت کنید. باشه دقت کنید و حرکت کنید شما اینجا به این شکل این رقم پست میشه. یک پست شما به این شکل یک بار بیرون کنید. بسیار خوب. گفتیم که بالا چند رنگ دارن؟ 8 رنگ دارن. بعد پس این چیزای اضافیش هم روی
بهتر قطع کنیم. بسیار خوب. بعدش کدام میخواین استاندارد رو بسازیم؟ مثلا ما میخوایم استاندارد در مثال A را جور کنم. بعد به خاطر که استاندارد A را جور کنم یا B را جور کنم دقت بینشون. به این شکل یک رنگ بیام دو رنگش. اول شما رنگ رو جور کنین که برای منظم بسازید. من استاندارد B را میخوایم جور کنم. وایت اورنج بعدیش چی است؟ بعدیش میریم وایت گرین پیدا میکنیم. یعنی وایت گرین بلو وایت گرین پیدا کنید شما به این شکل. یعنی وایت گرین و یا رنگ چیش بلوش آبی. رنگا دوستان قسمی است که هم رنگ خالص است و هم رنگ میکس است. خالص که مشخص یک رنگ نشان میده، میکس که خود یک رنگ دیگه میاره. این وایت اورنج گرفتیم، وایت گرین بلو، وایت بلو یا گرین. متاسفانه یک چیزتون باشه که این کیبل شما وقتی پست میکنید دقت کنید که این خود کیبل قطع نشه. من وقتی پست کردم متاسفانه دیگه جوتر شد. بعدش من یک کار دیگه میکنم براتون. خلاص یک بار دیگه من قطع میکنم. مشکلی است باشه من یک ویدیو خود شد. دقت کنید که زیاد کیبل چی نکنید پرسش نکنید. به این شکل یک بار فشار بدید درست میشه. که کیبل قطع شد باز کیبل خراب میکنه. شما گویید پرس کنید. بیشتر از زیادتر شده بود. خوب شما براتون تجربه شود که این موارد دقت کنید با این مشکلات مواجه نشید. برش دادش شما به این شکل اینه که استاندارد بیره شروع میکنیم. وایت اورنج بسیار خوب. دیگه چی بود؟ وایت گرین یعنی صفحه سبزی که همراهشی داشته باشه به این شکل. وایت گرین چی؟ بلو. به این شکل بسیار خوب. وایت بلو چی است؟ وایت بلو گرین. وایت بلو گرین. رنگا را باز ما بهتون جزئیات نشان دادم. و رنگ آخرشون دوستان وایت براون سفیدی که رنگ چی همراه خود داشته باشد؟ رنگ نارنجی. ببخشید نسواری. خب برشد رنگا کلاش شما یک بار اول منظم بسازین به این شکل. اینه شما یک بار دگاه میکنین دقت کنین به این شکل. شما به این شکل که شما منظم ساخته بدین کیبل منظم شد. نه درست است؟ حال کیبل شما ببینید من میخوانم از چپ به راست میریم. وایت اورنج وایت گرین بلو، وایت بلو گرین، وایت براون. این رنگایی که براتون گفتم این رقم باید ترتیب شود. خب به این شکل شما ترتیبش کردین. در آخر این کنکتور رو بگیرین از قسمت کیبل تا آخر اندازش کرد. مثلا به این اندازه چپه باشه باید کیبل. به این شکل کنکتور به این حالت باید بگیرید. درست؟ همراه کتر دلتون میرین، همراه کنکتورش به این شکل. یادتون نره میخواید که این دیوایس رو وصل کنید شما این دیوایس را شما باید خب اول باید این را انداختیم. اول امکانش هست که اندازیم به این شکل. یادتون نره دوستان به این شکل بسیار منظم میشه. شده باز کیبل جوش باز انداختن میشه. متاسفانه حالا باید چی میده این وقت قطش که اینه داریم بسیار خوب میشه. دوباره هم باید حالا امکانش هست که بودن. بله این کیبل آمد. بس ای بار شما دقت کنید چی بود؟ وایت اورنج اینه کیبل ها وایت اورنج وایت گرین بلو بسیار خوب. دوستان کیبل ها که شما صاف کنید یک بار باز دیگه مشکل نیست. دفعه اول ازار براتون مشکل میشه. یعنی وایت اورنج وایت گرین بلو، وایت بلو گرین و فاینال آخرشون وایت براون. بسیار خوب. شما ببینید یک بار دیگه به این شکل اینه. در آخر شما باید قطعش کنید.
دوستان به این شکل شما ببینید، به این شکل شما این رو قطع شد، قطع شد و کنکتور میگیرین به این حالت یادتان باشه زیاد کم زیاد نباشه، بسیار خوب و این شما تا میتونید پرس کنید به این شکل، به این شکل پرس کرده باید که باز بخونید واید اورنج اورنج، واید گرین بلو، واید بلو گرین، واید برام برام به این شکل منظم تا جایی که امکانش هست شما پرس کنید تا آخر برسه. دیگه رسید. بعد از اون شما این کرمپینگ پولش رو بگیرین و این داخل به این شکل بگذارید و اصلا بالا فشار بدید برای تا اینو پرس کرده به این شکل. در آخر این تمام شد. بالا میتونید قسمت دیوایس که دیگه که ما شما گرفته بودیم ایران به این شکل بیاندازید. تکرار میکنم این ریبوت کرد دوستان و خاطر نیست که شما میتونید یعنی کنکتورتون رو خراب نشه به این شکل. این دوستان این کیبورد ما شما تونستیم جورش کنیم. کیبورد فعلا آماده است که دیگه دیوایس‌ها با هم دیگه واسه سولوشن استفاده کنیم. A B یا B A و این به شکل شما میتونید پیدا کنید کدام استاندارد است. استاندارد A از A شروع از B شروع میشه، استاندارد B از اورنج شروع میشه. باشه تشکر دوستان نمی‌کنم برای اینکه که موضوع آخر شما یک موضوع رو می‌خوام بگم که با پاسپورت کنید که برای ماشینی هستن که برای دوستان هستن که تا 5 تا 10 میلیون در بازار به کمپیوتر فروخته میشن که برای قبلا گوش بگیرید از شما می‌دونید که این دیگه اما شما تا بیشتر می‌بینید که شما موضوع هستن فقط از خاطر ساختار که اسم قبلا براتون گفتم اگر کرمپینگ دوستان داشته باشید مشکل کارتون میشه. اگر می‌خواید دانه‌دار مثل استیپل داشته باشید، پرینتر داشته باشید جدا جدا میشه و اگر بخواید فقط تنها کرمپینگ داشته باشید کارتون پیش بره بالا میشه. تشکر از توجهتون. فقط خوب باش. خدا نگهدار.